اپتیک کوانتومی در اختیار ایران. نسل آینده اپتیک های کوانتومی و هلمت های خلبانی هلیکوپتر طوفان 3 رونمایی شد. روح آپاچی آمریکایی در جسم کبرا و طوفان ایرانی دمیده شد. کبراهای ایرانی مجهز به چشمان عقاب. سلام خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. در نمایشگاه هوایی اخیر در جزیره کیش، یک شرکت از سیستم اپتیکی جدیدی برای نصب روی بالگرد تهاجمی و مشهور کبرا ارائه داده که بسیار مشابه نمونه‌های به کار رفته در بالگرد AH64 آپاچیه. ولی خب همونجوری که میدونین، توسعه چنین سیستم اپتیکی و هلمتی که به تازگی رونمایی شده برای هلیکوپترهای قدیمی مثل کبراها غیر منطقی به نظر میرسه و احتمالاً این سیستم اپتیکی پیشرفته روی هلیکوپتر طوفان 3 یا همون هلیکوپتر تهاجمی جدید وزارت دفاع که قراره به زودی رونمایی بشه نصب بشه. و ما توی این ویدیو میخوایم بررسی بکنیم ببینیم این سامانه چه مزایا و چه معایبی داره و چقدر میتونه برای نسل جدید هلیکوپترهای ایران مفید باشه. این ویدیو به دو بخش تقسیم میشه که یکی معرفی اپتیک و بررسی نصب این سامانه روی بالگرد کبرا و در بخش دوم به مقایسه با نمونه‌های غربی خواهیم پرداخت. همچنین پیش از شروع بخش اصلی خیلی ممنون میشیم که با لایک و کامنت از تیم ما حمایت کنید و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. اجازه بدید اولش ببینیم اصلا چرا این سیستم اهمیت داره. امروزه در جنگ‌های نوین و در میادین رزم، آگاهی محیطی ارزشی فراتر از ارزش نفت و سوخت در میدان داره و به مهر و امضای جنگ اوکراین و غزه هر که آگاهی و برتری اطلاعاتی بالاتری داشته باشه، شانس بالاتری برای پیروزی در زمین آسمون رو خواهد داشت. برای همینه که سیستم‌های جدیدی در حال توسعه هستن که بتونن به افزایش آگاهی محیطی کمک بکنن، مثل ساخت رادارهای دوربرد با توانایی‌های بالا، ایجاد دیتا لینک بین جنگنده‌های مختلف و پدافندهای مختلف، هدایت آتش توپخانه با پهپاد و خیلی چیز دیگه. اما ماموریت‌هایی که مربوط به کابین بالگردهای تهاجمی میشه، وظیفه بالگردهای تهاجمی در حمله به مواضع، ستون‌های زرهی و پشتیبانی دشمن و از بین بردن اونا هستش. و همینطوری که از نقشش مشخصه، بسیار در معرض آسیب و آتش پدافند دشمن قرار داره و هر لحظه امکان سرنگونی هلیکوپترها وجود داره. مشابه با چیزی که در جنگ اوکراین برای چند ده فروند هلیکوپتر کاموف 52 و میل 28 رخ داد. اما همیشه هلیکوپترها به خاطر پدافند دشمن آسیب نمیبینن و گاهی به خاطر نزدیکی بیش از حد نیروهای خودی به دشمن امکان فرندلی فایر وجود داره. پس روی این شرایط هستش که افزایش آگاهی محیطی میتونه از آسیب دیدن توسط دشمن جلوگیری بکنه و همچنین مانع از آتش خودی بشه. اما در ایران این بالگردهای سری کبرا و طوفان هستن که چنین وظیفه‌ای رو بر عهده دارن که متاسفانه جز بخش کوچکی از ناوگان، بقیه بالگردها از توانایی پرواز در شب و آب و هوای نامناسب برخوردار نیستن. خب مگه بالگرد کبرا این امکانات رو نداره؟ حقیقتش نداره. بالگرد کبرا اولین هلیکوپتر تهاجمی ساخته شده توسط کل بشره که به خاطر پتانسیل‌های بسیار بالایی که داشت، بسیار در میادین جنگ موفق ظاهر شد و باعث شد نسل‌های بعدی کبرا همچنان هم به عنوان یک سلاح موثر در میدان جنگ استفاده بشه. ولی خوشبختانه یا متاسفانه، علیرغم وجود کبراهایی با سن 50 ساله، ایران ارتقاهای زیادی رو روی ناوگان کبرای خودش انجام داده. یکی از جدیدترین و جذابترین کیت‌ها به جز کیت ارتقای طوفان، همین پروژه این هستش که باعث شده زهر کبراهای ایرانی بسیار زهرگین‌تر بشه. و سمت دیگه با توجه به پیچیدگی و فناوری بالای این ارتقا و کابین دیجیتالی که ساخته شده که در نمایشگاه هوایی کیش رونمایی شده، امکان نصب این سیستم روی هلیکوپترهای مثل طوفان 3 وزارتی که کم کم قرار رونمایی بشه و وایپر بومی ارتش هم وجود داره. خب اول بیاین یه نگاهی به این سیستم بندازیم. این سامانه متشکل از دو بخشه، یکی اپتیک در دماغه و دیگری یک هلمت روی سر خلبان. سیستمی که در دماغه قرار میگیره بهش میگن PNVS و سیستمی که در کلاه خلبان قرار داره بهش میگن IHADSS. سیستم PNVS که بهش TADS هم میگن، یک مجموعی از انواع سامانه‌های اپتیکه که در کنار همدیگه یه سیستم واحد رو تشکیل میدن.
در این سیستم میشه اپتیک های دید در شب، مسافت‌یاب و کنترل آتش نصب کرد. حالا این سامانه میاد با IHADSS ترکیب میشه و خلبان سرشو هر طرف که بچرخونه مسلسل بالگرد و مجموعه سامانه اپتیکی به طرفی میچرخن که خلبان داره نگاه میکنه. این کار میتونه در شلیک گان و همچنین ناوبری شبانه به خلبان‌ها بسیار کمک بکنه. فرض بکنید بالگرد داره توی تاریکی مطلق حرکت میکنه و خلبان یه لحظه به طرف زمین نگاه میکنه که همین که خلبان سرش رو تکون میده سیستم اپتیک هم میچرخه و زمین رو به شکل دید در شب روی هلمت خلبان نشون میده و خلبان میتونه ببینه زیر پاش چه خبره. این سامانه میتونه 120 درجه در طرفین و 30 تا 80 درجه از بالا تا پایین رو پوشش بده. سیستم PNVS این امکان رو میده که بشه اهداف رو به صورت حرارتی زیر نظر گرفت. این کار چند نکته مثبت داره. اول از اینکه میشه جابجایی اهداف رو در موقعیت‌های با آب و هوای خراب مشخص کرد و دوم اینکه میشه اهداف واقعی رو از ماکت تشخیص داد. برای نمونه در جنگ ایران و عراق و در جریان عملیات بیت المقدس و آزادسازی خرمشهر نیروهای عراقی از تعداد زیادی ماکت استفاده می‌کردند. به وقتی یک F-14 ایرانی از منطقه عکس انداخت، تعداد تانک‌های عراقی که از طریق دوربین جاسوسی این هواپیما شناسایی شده بودند با تعداد تانک‌های به دست اومده از عملیات‌های جاسوسی همخوانی نداشت و یه جای کار ایراد داشت و بعدش بود که یک F-4 دیگه با دوربین حرارتی دوباره پرواز کرد که تونست از روی حرارت ماکت و تانک واقعی بشه مواضع عراقی ها رو به شکل درست مشخص کرد. و سناریوهای بمبارون و عملیات‌های آتی ایران برای آزادسازی مناطق تصرف شده ایران به شکل پخته‌تری انجام گرفت. بجز تمام چیزایی که گفتیم، در اختیار داشتن توان دید در شب و دید حرارتی این امکان رو میده که بشه بالگرد رو از آب و هوای نامساعد و یا در شب بشه ناوبری کرد. برای نمونه بالگرد A64 آپاچی که از این توانایی برخورداره در جریان یک عملیات محرمانه در نخستین روزهای جنگ آمریکا و عراق تعدادی آپاچی آمریکایی تونستن در شب و در ارتفاع پایین به خاک عراق نفوذ بکنن و تمامی رادارهای عراقی رو نابود بکنن. خب حالا میرسیم به هلمت خلبان، بخش دیگه‌ای که سیستم IHADSS نام داره که در واقع هلمتی هستش که خلبان روی سرش گذاشته. استفاده از هلمت IHADSS برمیگرده به سال 1984 میلادی. در این سال هلیکوپتر آپاچی برای اولین بار عرضه شد و از یک هلمت جدید در اون استفاده شده بود. البته هماهنگی مسلسل بالگرد با سر خلبان چیز جدیدی نبود، اما سخت افزار انجام این کار جدید بود. در این روش جدید مثل کلاه روسی جنگنده سوخو 27 و میگ 29 خلبان یک چشمی داشت که با اون میتونه سرش رو تکون بده و به هر چی خواست شلیک بکنه. با گذشت زمان سیستم های جدیدی به این هلمت افزوده شدن و امروزه خلبان میتونه از شیشه کلاهش یه پنجره کامل نسبت به اطلاعات سیستم جنگ افزار بالگرد و وضعیت جغرافیایی محیط پروازی خودش داشته باشه. این کلاه خود داده‌های حیاتی پرواز و اطلاعات هدفگیری و تصاویر سنسورهای حرارتی و دید در شب رو داخل شیشه جلوی کلاه نشون میده. تو بعضی از سیستم‌ها میتونه یک درک سه‌بعدی از میدان رزم خلبان بده و به خلبان‌ها کمک میکنه تا در عین دسترسی به اطلاعات مهم به بالگرد بتونن تمرکز خودشون رو به جنگ معطوف بکنن و دیگه سرشون رو هی پایین نیارن تا دنبال نمایشگرهای به خصوص بگردن، چون دیگه همه اطلاعات رو جلوی چشمشون میبینن. در داخل این هلمت یک ژیروسکوپ نصب شده که مسلسل هواپیما، سامانه اپتیک و سیکر موشک با اون هماهنگ شده و وقتی خلبان بخواد به یک برج شلیک بکنه سرشو میچرخونه به طرف برج و در همین لحظه مسلسل، سامانه اپتیکی و جستجوگر موشک هم همزمان با سر خلبان به طرف برج میچرخن. بعدش خلبان میتونه برج رو ببنده به گلوله یا موشک به طرف شلیک بکنه. یکی از ویژگی‌های مهم این هلمت ها راحتی اون هستش که باید اینقدر راحت باشن تا خلبان در پروازهای طولانی اذیت نشه. خب بیایم به مزایا و معایب سیستم بپردازیم. این سامانه اگر روی کبراهای ایرانی نصب بشه، در موقعیت‌های مثل جنگ‌های شهری به ویژه در شرق کشور که درگیری با تروریست‌ها گاهی در داخل شهرها روی میده بسیار کمک میکنه. برای نمونه دقت بالای این سیستم این امکان رو میده که اگه یه تروریست شخصی رو به گروگان بگیره و چاقو زیر گلوش بذاره، خلبان کبرا راحت بتونه تروریست رو هدف قرار بده و بکشه. همچنین در جریان شورش تروریست‌ها که هدفشون چابهار بود که البته شکست سختی هم خوردن، درگیری در شب بود. برای همین کبراها نمیتونستن پرواز بکنن
ولی اگر این سامانه در اختیار نیروهای ایرانی قرار داشت، خیلی راحت میشد اون شب از نیروهای خودی حمایت کرد و تروریست ها رو با بالاترین دقت از بین برد. همچنین توانایی‌های شبکه محوری که سامانه در اختیار داره میتونه به ایران کمک بکنه که یک جنگ شبکه محور در مرزها تشکیل بده تا بشه به شکل بسیار موثر بر ضد قاچاقچی‌ها و اشرار مورد استفاده قرار بگیره. و به جز این، در صورت نصب شدن چنین سیستم اپتیکی، امکان انجام عملیات‌های کماندویی و انتقال نیروهای ویژه در درگیری‌های مرزی و در مناطق کوهستانی در پوشش شب هم افزایش پیدا می‌کنه. جالبه بدونیم به تازگی هم استفاده از دوربین‌های دید در شب در تمامی ارتش‌های دنیا به سرعت در حال افزایشه، به طوری که برد جدیدترین دوربین‌های دید در شب قابل حمل توسط نفر آمریکایی تا 1 کیلومتر هم میرسه که نشون دهنده اهمیت توسعه این نوع از سامانه‌ها در میادین جنگه. حالا معایب سیستم چیه؟ تنها مشکل این سامانه در هلمت خلاصه شده که بسیار بزرگه و وزن بالایی داره و این باعث میشه خلبان به مرور خسته بشه و استفاده از این هلمت رو کنار بگذاره. و به نظر میاد تنها مشکل هم همین باشه. در مقام مقایسه با نمونه‌های غربی باید بگیم که شاید از نظر کیفیت و کارایی نتونه مثل اونا باشه و از این نظر کمتر باشه، اما میتونه در نقشی که براش تعریف شده عالی عمل بکنه. البته در قیاس با نمونه‌های به کار رفته در ترکیه و یا پاکستان اگه برتر نباشه ضعیف هم نخواهد بود. این سامانه به قدری مدرنه که میشه در آینده روی بالگرد طوفان 3 هم به کار گرفت. بالگردی که قراره در آینده‌ای نه چندان دور وارد خدمت ایران بشه. از اونجایی که باید با تکنولوژی روز دنیا و تهدیدات ایران یک پارچه شده باشه، این سیستم میتونه جزو سامانه‌های نامزد برای بالگرد طوفان 3 باشه. و به جز اونقدرم نصبش ساده است که بشه این سیستم ارتقایی رو برای پروژه کبراهای ارتقایی صنایع یا علی یا طوفان‌های نوسازی ارتقایی هم نصب کرد. چون اصلا ماکتی که توی نمایشگاه هوایی کیش این کیت روش نصب شده بود، در واقع برگرفته شده از پلتفرم یک کبرا بود که نشون میده طراحان این کیت رو اساساً برای نصب و ارتقا روی کبراها هم طراحی کرده بودن و این سیستم ارتقایی پتانسیل جای مانور زیادی داره. و به جز ناوگان تهاجمی، هلیکوپترهای ترابری و به ویژه هلیکوپترهای عملیات ویژه که به تازگی توی نیروی ویژه ارتش وارد چرخه عملیاتی شدن و دارن ارتقای دید در شب دریافت میکنن هم گزینه خوبی برای دریافت این کیت ارتقاییه. به عنوان سخن پایانی هم باید بگیم که وجود این سیستم برای بالگردهای تهاجمی ایران میتونه بسیار موثر باشه و توانایی خفنی در اختیار نیروهای نظامی ایرانی بده، به ویژه در مقابله با تروریست‌ها در شرق کشور و یا در غرب. همچنین یک آپشن بسیار خوب برای بازاریابیه و میشه در بازارهای بین‌المللی براش مشتری پیدا کرد، به شرطی که معایب سامانه از بین بره و به حد و اندازه مقایسه با نمونه‌های غربی و حتی شرقی برسه. در کل اگه برای کشورهای دیگه هم موثر نباشه، برای ایران بسیار میتونه مفید واقع بشه. بنا گفته نمونه که پیش بینی میشه که از یه هلمت مشابه با فناوری مشابه برای فایترها و جنگنده‌های ارتقایی جدید ایران هم استفاده بشه. و توسعه این نوع از کلاهخودهای نظامی نقش خیلی زیادی توی افزایش کارآگاه هواگردهای رزمی و خلبانان داره. و چون ایران از بقیه کشورها عقبه، باید زودتر به فکر تولید انواع چنین سامانه‌هایی بره. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خداگار و نگهدار.